بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. با عرض سلام خدمت همه شما بینندگان عزیز و محترم، برنامه‌ای که تقدیم حضورتون میشه در ارتباط با یکی از مهمترین نیازهای روزمره انسانی هست. شاید وقتی که نیاز رو ما مد نظر قرار میدیم، بیشتر نیازهای مادی مد نظر انسان قرار گرفته بشه. دنیا دنیای مادی هست و مادیات و مشکلات مادی اینقدر بر اذهان غالب اومده که کسی در ارتباط با نیازهای معنوی کمتر توجه و تفکری رو اعمال میکنه. واقعیت اینجاست که یکی از آفتهایی که یا عارضه‌هایی که انسان بهش همیشه مبتلا هست، اون غفلت و فراموشی هست. ولقد عهدنا الى آدم من قبل فنسیه. عهد پیمانی رو با الله متعال از بد و خلقت بست و این عهد و پیمان رو فراموش کرد. و شاید هم در ارتباط با تفسیر واژه انسان که برخی ها به اصل نسیان یا فراموشی اون رو نسبت دادن، تفسیر دوری نباشه. یعنی انسان یکی از عارضه هایی که دائما در معرض اون قرار داره و مبتلای به اون هست، نسیان و فراموشی هست. حافظه انسان یه بخش مادی داره که ما میدونیم مغز انسان ها مطالب و تجربه ها رو در خودش نگهداری میکنه و در بخشی این نگهداشت ها به صورت دراز مدت میمونه و در بخشی هم به صورت کوتاه مدت. انسان ها هم با هم متفاوت هستند در این ارتباط. برخی ها حافظه و قدرت حفظ بیشتری دارند و برخی هم از این قدرت یا این موهبه انسانی نصیب کمتری رو دارند. ولی در مجموع مهم اینجاست که انسان یه بخشی از داده های الهی در قالب حافظه در او حک شده هست که مطالب و تجربه ها و معلومات رو در اون نگه می داره. برای اینکه این معلومات حیاتش و بقایش بیشتر بشه و نسیان و فراموشی برش وارد نیاد، ما از وسیله استفاده میکنیم به عنوان یادآوری و در عربی بهش میگن ذکر. ذکر و یادآوری وسیله‌ای هست یا ذریعه‌ای هست یا ابزاری هست که به وسیله اون ما هم حافظه خودمون رو تقویت میدیم و در نگهداشت خودمون عمر بیشتری رو وارد میکنیم و هم در مواردی که موانع مختلف ذهنی میتونه به عنوان
غافل کننده فکر و اندیشه نسبت به موضوعی باشه هم از یاد آوری و ذکر استفاده میکنیم. واردی هست که انسان مشغولیت ذهنی خاصی باعث میشه که وعده معینی رو فراموش بکنه، وظیفه معینی رو از یاد ببره. باز هم برای اینکه این فراموشی و نسیان به عنوان یک عارضه اختلال در مسیر زندگیمون ایجاد نکنه، ما چیزی رو به عنوان یادآوری و ذکر داریم. گاهی مطلبی رو بر برگه می نویسیم و جلوی خودمون می چسبونیم، گاهی بر صفحه لپتاپ یا در تلفن همراه خودمون مطلبی رو ذخیره می کنیم و گاهی هم در قالب زنگ و ساعت و امثال اینها مطالبی رو برای خودمون یاد آور می شیم. مهم اینجاست که ما یک نیاز دائم و ثابت داریم که یاد آوری یا یاد آورنده اموری باشه که در معرض فراموشی یا در معرض غفلت انسان واقع میشه. الان میاییم و مهمترین امری که باید به طور دائم و ثابت در طول شبانه روز به طور زنده در ذهن و فکر و رفتار و عمل کرد خودمون داشته باشیم، موضوعی هست که برامون یادآوری یا ذکر موضوعی به عنوان ذکر الهی درمون ایجاد میکنه. در نتیجه ذکر الهی در واقع یکی از مهمترین نیازهای انسانی هست که براش هدایت و سعادت و خوشبختی از اهمیت ویژه‌ای برخوردار است. الله متعال در آیه 41 تا 43 سوره احزاب مخاطب میکنه مؤمنین رو و میگه یا ایها الذین آمنوا اذکروا الله ذکرا کثیرا، ای اهل ایمان یاد پروردگار متعال خودتون رو با کثرت بکنید و سبحوه بکرتا و اصیلا و صبحگاه و شامگاه اون رو به پاکی یاد کنید. هو الذی یصلی علیکم و ملائکته، او هست که خیرخواهی رو براتون خواهان هست و به همین صورت فرشتگانش می طلبه براتون خیرخواهی رو. لیخرجکم من الظلمات الی النور، تا در این نتیجه شما از تاریکی ها به سمت نور راهیاب بشید یا از تاریکی ها بیرون بیایید و به سمت نور به حرکت ادامه بدید. و کان بالمؤمنین رحیما، و الله متعال نسبت به مؤمنین رحمت و خیرخواهی بسیار زیادی رو داره. ذکر الهی به طور دائم و ثابت یکی از توشه های بسیار گرانبهایی هست که انسان در زندگی روزمره خودش بهش نیازمند است. چرا ما به ذکر الهی نیازمندیم؟ و چرا باید 24 ساعت در تلاش باشیم تا اینکه غافل نمونیم از ذکر پروردگار؟ به خاطر اینکه
در سایه لطف الهی و در سایه رحمت پروردگار متعال تمام خیر و برکات و تمام نعمت ها و تمام داشته های خودمون رو باید بتونیم و به این اعتقاد داریم که هرگاه از اون منبع خیر و برکت غافل موندیم یا از او جدا شدیم، اونگاه محرومیت ها آغاز میشه و اونگاه تاریکی ها پرده خواهد افکند بر زندگی ما. خیلی ها فکر میکنن که ذکر الهی یک مفهوم مجردی هست که ما در خیلی از مجالس به عنوان مجالس ذکر کلمه ای رو به عنوان الله یا هو میگن و مکرر و میرخصن و بر این اساس انجام وظیفه کردن. این در حقیقت ذکر الهی نیست. ذکر اسم الهی، ذکر نام و مقام ذوالجلالی هست که تمام شایستگی های کمال رو در ضمن نام های خودش برامون ابلاغ کرده تا مقام و جلال و جایگاه او رو به خوبی بشناسیم و در مقابل این مقام و جایگاه وظیفه خودمون رو اعمال کنیم. بشناسیم، هم ذات ذوالجلال رو بشناسیم با صفاتش و هم وظیفه خودمون رو در قبال این ذات شناخت پیدا بکنیم. در نتیجه چه ما از کمال و مقام و نعمتهای پروردگار متعال و حاکمیت و مالکیت و پادشاهی و بزرگی الله بگیم و چه از وظایف و مصادیق عبادی روزمره‌ای که در سایه اون عبادات و فعالیت‌های نیک مسیر خوشبختی و سعادت میسر میشه رو بگیم، هر دوی اینها در واقع ذکر الله هست. رسول الله صلی الله علیه و سلم وقتی که فرمودند اون کسانی که در مجالس ذکر دور هم جمع میشن، مجتمع قوم فی بیت من بیوت الله، هیچگاه مجموعه جمعی در خانه از خانه های پروردگار یعنی مسجدی از مساجد الهی جمع نمیشن و ذکر الهی رو نمیگن الا مگر اینکه حفتهم الملائکه و نزلت علیهم السکینه و الرحمه، مگر اینکه ملائکه دورشون جمع میشن، براشون درود میفرستن و آرامش براشون الله متعال نازل میکنه. این تصویر عملی در سیرت صحابه پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم اونطوری که ثابت هست نه مجالسی بوده که با موسیقی برقصن و هو هو رو به زبان بیارن و نه هم مجالسی بوده که تسبیح صد رشته‌ای رو به گردن بندازن و با کلمات معینی تعداد معینی از الفاظ رو تکرار کنند. مجالس ذکری که در سیرت صحابه و پیامبر صلی الله علیه و سلم ما سراغ داریم در واقع همون حلقه‌ای بوده که در اون اطلاع پیدا می‌کردند از حقیقت‌های
غیبی که باید مطلع باشن ایمان خودشون رو تقویت میکردن و عمل صالح و نیک رو میشناختند. هر مجلسی که درش مبانی ایمان یاد آوری بشه و در هر مجلسی که وظایف شرعی مؤمنین درش یاد آوری بشه، در واقع همشون مجالس ذکر است. ذکر الهی گفتیم که ذکر اسم الهی و از کرس مرب که بکرتن و اصیلا، ذکر نام پروردگار کلمه ای نیست که لفظی نیست که به زبان بیاریم. نام پروردگار در واقع ذات او هست و صفات او هست و جلال و کبریای او هست. در زبان عربی در واقع کلمه اسم از سما یسمو، اون چی که موجود رو واضح ظاهر میکنه و اون رو برجسته میکنه اخذ شده. اسماء و صفات پروردگار مقام و جایگاه و به همین صورت کبریا و عظمت اون رو برامون انتقال میدن. در نتیجه ما وقتی که بحث اسم الهی و ذکر اسم الهی و ذکر الهی رو مد نظر داریم، به این معنا هست که حقیقت جایگاه و مقام پروردگار متعال، اون چه که بهش ایمان داریم رو باید دائما و ثابتا یاد آوری کنیم تا اینکه غفلت و عوامل نسیان و فراموشی مانع وظیفه شناسی یا یاد داشتن وظیفه در این زمینه نشه. وقتی که ما بحث ذکر الهی رو میکنیم، در واقع میخواییم بگیم که وظیفه عبادی ما در مقابل معبودی که سر تسلیم خم کردیم چی هست و چگونه باید این وظیفه رو عملی کنیم. بیمید این که بتونیم در مجموع برنامه‌هایی که در این باب تقدیم حضورتون میشه و از کاری که در سنت نبوی برامون مونده و به همین صورت دعاهایی که در سنت پیامبر صلی الله علیه و سلم ثابت هست، بتونیم هم اولویت‌های زندگی خودمون رو بیشتر بشناسیم در وظیفه شناسی و هم مقام و جایگاه و عظمت رب ذوالجلال رو در ضمن این تعبیرات دقیق و فصیح نبی کریم بیشتر پی ببریم و در سایه این چنین ذکری که آگاهانه هست مسیر سعادت و خوشبختی رو با استقامت و پایداری ادامه بدیم و در نهایت با اذن الهی و مشیت پروردگار متعال سعادت و خوشبختی رو نصیب بشیم. تا برنامه دیگه، الله یار و نگهدارتون باد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.